امشب در 24 جلسه ویژه شورای امنیت سازمان ملل درباره اوضاع ایران. تردیدی نداشته باشید، جمهوری اسلامی یک رژیم توتالیتر و خودکامه است که از مرگ و شکنجه علیه شهر. نازنین بنیادی در این جلسه گفته اصلاح پذیری جمهوری اسلامی افسانه‌ای بیش نیست. آمریکا هم گفته به دنبال اخراج ایران از کمیسیون زنان سازمان ملل. تجمعات اعتراضی در برخی شهرها، ادامه حضور دانشجویان و دانش آموزان شماری از دانشگاه‌ها و مدارس در ششمین هفته اعتراضات. و شکایت یک وکیل ایرانی در کالیفرنیا از شرکت‌های متا، اینستاگرام و توییتر به دلیل ارائه سرویس به مقامات جمهوری اسلامی. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. ساعتی پیش شورای امنیت سازمان ملل به درخواست آمریکا و آلبانی جلسه‌ای برای بررسی وضعیت اعتراضات در ایران تشکیل داد. جاوید رحمان، گزارشگر ویژه سازمان ملل در امور حقوق بشر ایران، در این جلسه گفت که خواهان تحقیقات مستقل در مورد سرکوب خشونتبار معترضان توسط نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی. در این جلسه شیرین عبادی، حقوقدان و برنده جایزه صلح نوبل هم در سخنرانیش خواستار برخورد قاطع‌تر جامعه جهانی با سرکوب خشونتبار معترضان ایرانی به دست جمهوری اسلامی شد. در اعتراض به سرکوب مردم از حکومت‌های دموکراتیک جهان خواهشمندم سفرای خود را از ایران خارج کرده و سطح روابط سیاسی با ایران را از سفیر به کاردار تغییر دهد. درخواست دیگر از حکومت‌های معتقد به آزادی بیان و اطلاع رسانی آن است که اجازه ندهید یک بار دیگر مانند سال 1398 جمهوری اسلامی اینترنت را قطع و در سکوت خبری 1500 نفر که فقط به گران شدن بنزین اعتراض داشتند را قتل عام کند. لیندا توماس گرینفیلد، نماینده آمریکا در سازمان ملل، هم خواستار اخراج ایران از کمیسیون زنان سازمان ملل و انجام اقدامات عملی درباره سرکوب تظاهرات مسالمت‌آمیز در ایران شد. میدونیم که مهسا به کما رفت و 3 روز بعد و هنوز در دست پلیس بود و همونجا فوت کرد. ما میدونیم که کشته شده به خاطر اینکه فقط زن بوده و جرمش این بوده که زن بوده. دولت ایران احتمالاً فکر کرد که مرگ اون مثل همه خشونت‌های دیگه‌ای هستش که خشونت‌های تبعیض‌آمیز دیگه‌ای دولت هستش که بر علیه زنان هست. اما این بار همونطور که شنیدید متفاوت بود. برای 6 هفته گذشته زنان و مردان ایرانی از گروه‌ها و اقلیت‌های قومی مختلف زیر شعار زندگی آزادی تظاهرات میکنن. بهای بسیار گرانی که معترضین در ایران پرداختن چی هست؟ زنانی مثل حدیث نجفی که همین پیغام رو در تیک تاک در همون روزهای تظاهرات و اعتراضات داشت، گفتش که امیدوارم که چند سال دیگه وقتی من برمیگردم و نگاه میکنم خوشحالم که همه چیز تغییر کرده و بهتر شده. خیلی مدت کوتاهی بعد از این پیغام با تیر کشتنش و در دست نیروهای امنیتی پلیس ایران کشته شد. نیروهای امنیتی زندانی کردن، شکنجه میکنن. ما باید این چنین چیزهایی رو و حرکاتی رو محکوم کنیم و بیش از اون باید حرفمون رو با عمل نقض حقوق بشر نقش دارن اونها رو تحریم کنیم. در این نشست نماینده بریتانیا حکومت ایران رو بابت عدم پاسخگویی در قبال وضعیت کنونی سرزنش کرد و گفت جمهوری اسلامی همه رو مقصر میدونه الا خودش. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد با ماست. مریم، هرچند این جلسه در خود مقر اصلی شورای امنیت سازمان ملل نبود، اما این از اهمیتش کم نمیکنه. کم سابقه است اگر بی سابقه نباشه چنین نشستایی.
دقیقاً این نشستی که امروز برگزار شد و نشست آریا فرمولا یا غیر رسمی بود، موضوع نقض حقوق بشر در ایران رو در عرصه بین المللی جدی‌تر میکنه. حرف هایی که امروز در جلسه غیر رسمی شورای امنیت در مورد ایران زده شد همه حرف هایی بودند که جهان رو یا بگم تمام اعضای شورای امنیت و کشورهای سازمان ملل عضو سازمان ملل که حضور داشتن رو شوکه کردند و کشورهای زیادی که در این جلسه حضور داشتن در مورد سرکوب معترضین در ایران حرف زدن، در مورد سرکوب زنان، اقلیت‌های قومی و مذهبی و همچنین موضوع فیلتر اینترنت در ایران و همچنین در مورد اینکه چطور باید ایران از کمیسیون زنان سازمان ملل باید حذف بشه. همونطور که تو اشاره کردی جاوید رحمان در این جلسه شورای امنیت سازمان ملل درباره ایران اولین کسی بود که سخنرانی کرد. او گفت که هیچ حسابرسی برای رفتار سرکوبگرانه جمهوری اسلامی وجود نداره. خواهان تحقیقات رسمی در مورد نقض حقوق بشر در ایران شد. او در مورد دو خبرنگاری که خبر قتل حکومتی مهسا امینی رو منتشر کرده بودن حرف زد و گفت که اونها با خطر اعدام روبرو هستند. او در مورد 1000 نفری حرف زد که دستگیر شدن و امکان داره که در ملأ عام از طرف جمهوری اسلامی با خطر مرگ یا اعدام روبرو باشند. بعدش هم شیرین عبادی در این جلسه از ایالات متحده خواست که دوباره اجازه ندن که اتفاقی که سالها قبل افتاد و جمهوری اسلامی اینترنت رو قطع کرد و هزاران نفر رو به قتل رسون دوباره این اتفاق بیفته. و همچنین او در این سخنرانی خودش از ایالات متحده خواست که توافقی رو با جمهوری اسلامی انجام نده که باعث بقای این رژیم بشه. که بعدش هم اینجا بعد از ختم جلسه لیندا توماس گرینفیلد نماینده دائم آمریکا در سازمان ملل یک کنفرانس خبری برگزار کرد که در این کنفرانس خبری من هم ازش یه سوال پرسیدم در مورد همین موضوع توافق و خواسته مردم ایران که شیرین عبادی هم در موردش حرف زد. من ازش پرسیدم که مردم ایران میگن که خواستشون این هست که نباید دولت آمریکا یک توافقی رو با جمهوری اسلامی امضا بکنه که باعث بقای رژیم بشه. که میتونیم جواب خانم لیندا توماس گرینفیلد رو ببینیم. ما زنان ایرانی رو حمایت میکنیم. اونا رو با هر راهی که ممکن باشه حمایت میکنیم. تمرکز ما الان بر موضوع حمله و فشار بر زنان و خشونت علیه اونهاست. همچنین تمرکزمون بر رفتار دولت ایران در مورد استفاده از سلاح برای کشتن اوکراینیا هم هست. این موضوعیه که ما امروز با حساسیت دنبال میکردیم. مریم رحمتی همکارم همچنان از فرداد باید اضافه بکنم که بگو. بله فرداد باید اضافه بکنم که از زمانی که مشخص شد که آلبانی و ایالات متحده درخواست این جلسه رو دادن، نمایندگی جمهوری اسلامی در سازمان ملل اینجا خیلی تلاش کرد که باعث توقف این جلسه بشه. از نامه فرستادن به شورای امنیت گرفته تا این درخواست از کشورهای عضو شورای امنیت و عضو سازمان ملل که در این جلسه شرکت نکنن. ولی ما همونطور که دیدیم تمام کشورها در این جلسه شرکت کرده بودند، حتی چین و روسیه، و در مورد اعتراضات سراسری، خیزش سراسری در ایران حرف زدند. با اینکه چین و روسیه با مردم ایران و خیزش سراسری در ایران همراهی نکردند، ولی خب همین حضورشون در این جلسه هم باعث شد که این جلسه ارزش و اهمیت بیشتری پیدا کنه. با اینکه این دو کشور حامی جمهوری اسلامی هستند، باز هم در این جلسه حضور پیدا کردن. بلا استثنا همه کشورهایی که اینجا بودن از سرکوب معترضین در ایران رو محکوم کردند. ممنونم از تو همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. همطور که مریم هم به درستی اشاره کرد، پیش از برگزاری این جلسه مقامات ایرانی واکنش‌های زیادی داشتن، از جمله سعید ایروانی نماینده ایران در سازمان ملل در یک کنفرانس خبری بدون پاسخ به سوالات گفت ایران
به گفته او همواره در پی ارتقای حقوق بشر بوده و آزادی بیان و اجتماعات در قانون اساسی ایران به رسمیت شناخته شده. The Islamic Republic of Iran has always been and continues to be committed to promotion. جمهوری اسلامی ایران همواره به ارتقا و حمایت از حقوق بشر متعهد بوده و خواهد بود. حقوق آزادی بیان و اجتماعات مسالمت‌آمیز توسط قانون اساسی ایران به رسمیت شناخته شده و برخورداری مردم ایران از این حق همواره مورد حمایت قرار گرفته است. ما حکومتی نیستیم که خودمان را با کشورهای دیگر که در موضوع حقوق بشر از ما عقب مانده تر هستند مقایسه کنیم تا احساس رضایت کنیم، بلکه می‌خواهیم وضعیت خود را در رابطه با آرمان‌ها و ارزش‌هایی که 43 سال قبل برای آن انقلاب کردیم ارزیابی کنیم. ما مصمم هستیم به عنوان مجری عدالت اخلاقی و دینی به تلاش‌های خود برای تحقق این اهداف عالی ادامه دهیم. نماینده ایران در سازمان ملل همینطور تاکید کرده کشورهای دیگه نباید در مسائل داخلی ایران دخالت کنند. امید معماریان روزنامه‌نگار از دیترویت به ما پیوسته. آقای معماریان، این آخرین چیزی بود که در یک صحنه بین‌المللی مثل سازمان ملل متحد جمهوری اسلامی می‌خواست. کاملا همینطور است، به دلیل اینکه شورای امنیت سازمان ملل یکی از ارکان مهم این سازمان هستش و در خصوص امنیت و صلح جهانی تصمیم گیری میکنه. این که 2 تن از شهروندان ایران که یک برنده جایزه صلح نوبل و یکی از فعالان حقوق بشر در واقع در این مجمع حضور به هم برسونن و در مقابل چشم جهانیان یک شرحی بدن از اتفاقاتی که در ماه‌های گذشته افتاده در ایران، به نظر من خیلی مهم بود برای بسیار از کشورهایی که عضو شورای امنیت هستند و عضو سازمان ملل هستند. به هر حال اینا گوش میکنن نمایندگان کشور مختلف و به نظر من خیلی تاثیرگذار هست. و چقدر به خصوص حرفای خانم بنیادی قوی و در همون 10 دقیقه در واقع کل داستان این 40 سال رو برای بیننده ها و کسانی که اونجا بودند و شاید کمتر در مورد جمهوری اسلامی میدونستن شرح داد. همینطور است، به خاطر اینکه به هر حال ببینید که همونطور که شما اشاره کردین توی این وزارت مقامات ایرانی رو پخش کردین، جمهوری اسلامی هم به هر حال دروغ‌های خودش رو میگه، سعی میکنه که با کشورهای دیگه صحبت بکنه و روایت‌های کسانی که معترض هستن رو مخدوش بکنه و از این جهت خیلی مهم هستش که ایرانیان حضور پیدا کنن در چنین مجامعی و توضیح بدن در چه اتفاقی میفته. همونطوری که شما دیدین یکی از مقامات ایرانی در سازمان ملل در واقع هر چیزی که در خصوص آزادی‌ها و آزادی تجمعات اینجور چیزا بود در مورد ایران کاملا دروغ گفت. یعنی نمیشه گفت حرف خلاف واقع، کاملا دروغ بود و دروغی هستش که مشخص هستش. به هر حال اینا میدونن که در ایران چه اتفاقی میفته. بیش از 200 نفر کشته شدن در داخل کشور و هیچ تجمعی اجازه برگزاری در ایران نداره. بنابراین اون حدود 10 دقیقه که خانم بنیادی صحبت کرد، اظهارات خانم عبادی در خصوص این در ایران چه اتفاقی میفته و چه کار میتونه بکنه سازمان ملل و کشور جهان، به نظر من خیلی مهم بود برای اینکه به هر حال نشون بدن که اون چیزایی که جمهوری اسلامی به خورد کشورهای دیگه میده و اظهاراتی که میکنه کاملا خلاف واقع است. آقای معماریان، یه چیزی که جلب توجه کرد برای من این بود که نمایندگان روسیه و همینطور چین علیرغم اینکه بالاخره سعی میکنن خیلی از جمهوری اسلامی انتقاد نکنن، اما حتی اونها هم مثلا بحث رو میبردن سر اینکه نباید در مسائل داخلی دیگر کشورها دخالت کرد. یعنی اقداماتی که جمهوری اسلامی کرده به نظر میاد در شرایطی اون رو قرار داده که حتی متحدانش هم در موقعیتی نیستند که بتونن زبان حمایتی در مقابل جمهوری اسلامی داشته باشن. کاملا همینطور است. هیچ کشوری حتی چین و روسیه نمیخوان کنار کشوری قرار بگیرن که در عرض حدود 2 ماه بیشتر از 200 خورده از شهروندان خودش در خیابون‌ها میکشه، بیشتر از 30 تن از افراد زیر 18 سال کودک رو در واقع میکشه. یعنی حتی برای چین و روسیه که به نقض حقوق بشر شهره هستن در دنیا و خودشون بدنام هستن در این خصوص، جمهوری اسلامی دیگه برای اونها هم قابل تحمل نیست، یا حداقل برای اونها در یک شرایطی هستش که نمیتونن که ازش دفاع مستقیم بکنن و بگن که میتونن که مسئله داخلی است. ولی این نشون دهنده انزوای سیاسی هستش که جمهوری اسلامی باش مواجه است. این نشون دهنده این هستش که در جایی مثل شورای امنیت سازمان ملل هم درست هستش که چین و روسیه عضو دائم شورای امنیت هستن و ممکن هستش که مثلا این جلسات مشورتی و غیر رسمی به نتیجه نرسه، یه قطعنامه صادر نشه، ولی در نهایت فضای کلی رو آماده میکنه به نظر من اگه ادامه پیدا بکنه که در قدم‌های
بعدی در طی ماه‌های آینده اگر که بحث کمیسیونی تحقیق بشه، تحقیقات مستقل سازمان ملل بشه و مواردی از این دست، همراهی بیشتری رو ما از کشورهای عضو سازمان ملل داشته باشیم. و این فشارهایی که الان داره میاد، پیشتر کانادا در پارلمانش تصویب کرده بود، امروز نماینده آمریکا همینجا در جلسه شورای امنیت گفت، کمی پیشتر معاون رئیس جمهوری ایالات متحده بهش اشاره کرد. به نظر میاد که یک اجماع بین‌المللی وجود داره برای فشار آوردن برای اخراج ایران از کمیسیون مقام زن سازمان ملل. همینطور است. به نظر من اتفاق محتملی هست با توجه به اینکه به هر حال حجم اتفاقاتی در ایران افتاده. خیلی از کشورهایی که به هر حال ملاحظاتی با ایران دارن، روابطی با ایران دارن، که اونا رو ممکن بود که مثلا برحذر بداره از این تصمیم، ولی این اجماع جهانی، این طوفانی که ایجاد شده، این موج سنگینی که به هر حال علیه جمهوری اسلامی ایجاد شده و باعث انزوا شده، کار این کشورها رو راحت خواهد کرد برای اینکه تصمیم گیری کنن. به هر حال کاری که جمهوری اسلامی کرده در واقع در هیچ دفاعی ازشون نمیتونه بکنه و از این جهت به نظر من یک سری از به هر حال اقداماتی رو در آینده خواهیم داشت که جمهوری اسلامی رو منزوی میکنه و به نظر من این کمیسیون حقوق زن در سازمان ملل یکی از اولینهاش خواهد بود. ولی این نشون دهنده این هستش که به هر حال کسانی که فعال هستن مثل خانم بنیادی، مثل خانم عبادی و ده‌ها و صدها نفری که دارن در حوزه‌های مختلف تلاش میکنن، حواسشون به این هستش که به هر حال برای اینکه جمهوری اسلامی رو پاسخگو بکنن و حداقل فشار براش بیارن، رفتن به سمت نهادهای بین‌المللی و منزوی کردن جمهوری اسلامی در این نهادها یک مسئله مهم هستش. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت میشیگان. همطور که گفتم، معاون اول رئیس جمهوری ایالات متحده هم خواستار حذف جمهوری اسلامی از کمیسیون مقام زن سازمان ملل شده. خانم کاملا هریس گفته ایران با انکار حقوق زنان و سرکوب وحشیانه مردم خودش نشون داده که برای عضویت در کمیسیون مقام زن سازمان ملل مناسب نیست. کاملا هریس گفته که آمریکا همچنان در کنار زنان شجاع ایرانی که به دنبال حقوق اولیه خودشون هستن ایستاده و از جمهوری اسلامی خواسته به خشونت علیه معترضان پایان بده. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، به نظر میاد جنب و جوشی شکل گرفته، نه فقط اینجا در آمریکا، در سراسر جهان برای اخراج ایران از این کمیسیون. مخصوصا امروز که این جلسه غیر رسمی شورای امنیت برگزار شد، به همین خاطر هست که جنب و جوش به ویژه حالا در آمریکا بسیار زیاده و این مسئله مطرح شده که جمهوری اسلامی با توجه به اتفاقاتی که در 7 هفته اخیر افتاده و اینکه زنان و دختران در صف اول اعتراضات هستند و داره سرکوب خشونتبار انجام میده، چقدر اصلا استحقاق اینو داره که بخواد در چنین کمیسیونی بنشینه. چیزی که در متن بیانیه کاملا هریس هم میشه مشاهده کرد، عنوان بیانیه اصلا در رابطه با اعتراضات در ایران هست و حضور جمهوری اسلامی در این کمیسیون رسیدگی به وضعیت زنان سازمان ملل متحد. در ابتدای بیانیه خانم هریس اشاره به این میکنه که ایالات متحده در کنار معترضان ایرانی میسته، در کنار زنان ایرانی میسته و همه مردم ایران حق دارند که به شکل مسالمت آمیز در خیابان جمع بشن، تجمع مسالمت آمیز برگزار بکنن، اعتراضهای خودشون رو بروز بدن، باورها، خواسته ها، نیازهای خودشون رو ازش صحبت بکنن و به خاطر این هم باهاشون برخورد نشه و در بعد از این بند که از حمایت ها میگه راجع به مشخصا کمیسیون رسیدگی به وضعیت زنان صحبت میکنه. این که اصلا کار این کمیسیون این هست که به شکل اضطراری و فوری به نیازهایی که زنان و دختران در هر مملکتی دارند که اون دولت با کمک دولت‌های دیگه زیر نظر یک سازمان بین‌المللی مثل سازمان ملل متحد به اون نیازها رسیدگی بشه به شکل سریع و جمهوری اسلامی به خاطر رفتارهایی که از خودش بروز داده استحقاق نشستن در این کمیسیون رو نداره و خانم هریس میگه که امروز ایالات متحده همراه با متحدانش این خواسته رو به شکل رسمی داره مطرح میکنه که جمهوری اسلامی باید این کمیسیون رو ترک بکنه. در نهایت هم پیامی داره برای معترضان در ایران، میگه ما شما رو میبینیم، ما شما رو میشنویم و حرکات شما، اعتراضهای شما الهام بخش همه ما در سرتاسر جهان هست. فردا چند دقیقه پیش کنفرانس خبری امور خارجه آمریکا هم تمام شد. من همین سوال رو از نت پرایس سخنگوی وزارت امور خارجه پرسیدم که تا چه اندازه آمریکا حاضر هستش که سفت و قاطع بیسته تا جمهوری اسلامی کمیسیون رسیدگی به وضعیت زنان رو ترک بکنه، که آقای پرایس هم گفتش که بسیار تحقیرآمیزه برای همه کشورها، همه دولت‌ها، برای ایالات متحده، برای سازمان ملل متحد که
جمهوری اسلامی یک کرسی داشته باشه در این کمیسیون و گفت طعنه خیره کننده ای هست که در وهله اول میاد جمهوری اسلامی زنان و دختران خودش رو به این شکل سرکوب میکنه و بعد هم یک کرسی داره و میتونه راجع به وضعیت زنان در گوشه و کنار جهان اظهار نظر بکنه. ممنونم از تو همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه ایالات متحده آمریکا. روز 11 آبان و در دومین ماه از آغاز اعتراضات علاوه بر برخی مناطق تهران همچون تهران پارس، خیابان حافظ و خیابان پیامبر، معترضان در شماری از شهرهای دیگه مثل سنندج و نوشهر هم به خیابون‌ها آمدند. در نوشهر معترضان در مراسم 40 حنانه کیا از کشته‌های اعتراضات اخیر شعارهای ضد حکومتی سر دادند و با هجوم ماموران امنیتی مواجه شدند. امروز 11 آبان بیمارستان امام خمینی تجمع اعتراضی. چهارشنبه 11 آبان. سنندج 11 آبان شروع قیام. سنندج 11 آبان ماه اعتصاب بازاریان شهرک بهاران. چهارشنبه 11 مهر 1401 اعتصاب سراسری بازاریان سنندج. چهارشنبه همینطور در پی فراخوان‌های دانشجویی تجمعات اعتراضی در شماری از دانشگاه کشور همچون دانشگاه سیستان و بلوچستان، صنعتی اصفهان، بهشتی، دندانپزشکی شیراز و دانشگاه آزاد تهران غرب برگزار شد. در بعضی دانشگاه‌ها هم کلاس‌های درس از سوی دانشجویان تحریم شدند. دانشگاه جشن گرفته، ایران و خون گرفته، دانشگاه جشن گرفته، ایران و خون گرفته، دانشگاه جشن گرفته، ایران و خون گرفته، دانشگاه جشن گرفته، ایران Para
چهارشنبه و همزمان با اعتراضات دانش آموزان و دانشجویان، شماری از کسبه و بازاریان سنندج و همینطور کارگران شهرداری مرکز استان خوزستان هم اعتصاب کردند. همکارم شاهد علوی اینجا به ما پیوسته. چه گذشته امروز در ایران؟ امروز رو به یک معنا فردا میتونیم بگیم روز دوباره دیده شدن اعتراضات بیشتر در شهرها بود. اگر بخوایم اشاره بکنم جدا از دانشگاهایی که حالا اسم بردید، حالا من اگر خیلی سریع بگم دانشگاه اسلام بلوچستان، صنعتی اصفهان، بهشتی، دندانپزشکی شیراز، تهران غرب، هرمزگان، تبریز، پیام‌نور مریوان که توش درگیری شدن، عملاً نیروها اومدن به دانشگاه شلیک کردن، عده‌ای بازداشت شدن، و پزشکی بهشتی و هنر اصفهان و البته دانشگاه‌های دیگر که گسترده بود، اعتصاب بود، کلاس نرفتند، درگیر شدن. در شهرها به یک معنا میتونیم بگیم، به تعبیری که از کسانی من پیام فرستاده، امروز دور غروب، یعنی در واقع روز چهارشنبه غروب و چهارشنبه شب سنندج شهر انقلاب بود. شهر انقلاب به این معنایی که از بعد از ظهر شروع شد، جاهای مختلف مردم مقابل نیروی سرکوب ایستادند، حمله شد، تیراندازی شد، اما اعتراضات گسترده تر شد و عملاً به گفته این منبع بیشتر محله‌های سنندج همزمان اعتراض بود. به این معنا به تعبیر این دوستمون سنندج شب انقلاب رو تجربه کرد. اما فقط سنندج نبود، ما در بوکان هم داشتیم. بوکان جزو جاهایی بوده که تو این مدت، در مدت در واقع 7-8 هفته عملاً تقریباً هر شب اعتراض درگیری داشته. نکته قابل توجه جدا از ادامه این اعتراضات در بوکان این بود که مردم در روستای داشبند، مثل چند موردی که قبلا داشتیم روستاها رو درگیر روند انقلابی شدن، اومدن جاده رو بستن، مسیر بوکان به میان داب رو، یعنی اون خود مردم اون روستا به شهر نداشت. اما مریوان هم بود. در مریوان مورد قابل توجه هم داشت. مسجد کوره موسی، اگه اسمش درست بگم، از بلندگوی مسجد دعوت به انقلاب شده. مردم گفتن بیاید بیرون، انقلاب، چرا تو خونه ها موندید؟ از بلندگوی مسجد. اینم جالب توجه بود. من قبلا در مهاباد دیده بودیم که از بلندگوها سرودهای انقلابی پخش میشه یا برای پخش شده یه جاهایی، اما این تازه بود. اما نوشهر در واقع خاکسپاری حنانه تیراندازی شد. تبریز مردم تجمع کردن در چند نقطه، کرمانشاه تجمع کردن، قزوین بود، چهارباغ اصفهان خیلی شلوغ بود، شهرهای خیلی تند علیه حکومت سر داده شد، شیراز بود دانش آموزی، گلشهر کرج دانش آموزی، مهاباد بود دوباره درگیری زیاد بود، تجمع زیاد بود و سرقس هم در بهارستان تجمعاتی بود. در تهران هم داشتیم، در تهران پارس، حافظ، پیامبر، چیتگر و فردوس و البته سلطان آباد که تجمعاتی شکل گرفت. سلطان آباد فکر می‌کنم بار اول بود، قابلیت دانش آموزی بودن در واقع بیشتر، اما به هر حال قابل توجه بود. اما دو نکته دیگه هم هست که این که روز چهارشنبه 3 خبر اعتصاب اومد که اعتصاب گسترده در بازار سنندج و یکی هم اعتصاب در بخش تعمیرات پتروشیمی پردیس، اعتصاب در کمباین سازی تبریز و شهرداری در واقع اهواز بود. دو نکته دیگه هم که قابل توجه هست که این که وزارت اطلاعات در برخی از شهرها به خانواده‌های جانباخته‌ها گفته، این دیگه تازه بود در جمهوری اسلامی به نظر من، درسته من نشنیده بودم، که شما اجازه برگزاری مراسم چهلم ندارید. اگر می‌خواید چهلم بگیرید، اگر می‌خواید برید سر خاک عزیزتون، باید مجوز بگیرید، درخواست بدید، بررسی میشه، به شما مجوز میدید یا نمیدید. اگه برگزاری تخلف کردید، البته این سیاست به نظر مثل شکست خورده. اگه وقت باشه من اشاره می‌کنم، نمیدونم وقت داریم یا نه. کوتاه اگه بگی، گمان می‌کنم به خود مهسا امینی می‌خوای اشاره کنی. نه جدا از اون، اساساً به نظر من حکومت عامدانه تلاش داره در واقع حکومت یک سیاست وحشت رو حاکم بکنه، جامعه رو ترورایز بکنه، انگار همیشه در کنترلشه. برای همین بعدش نمیاد ویدیوهای خشونتش منتشر بشه، اما نتیجه عکس داده. ویدیویی منتشر شده بود، ممکنه ما هم در بخش پخش کرده باشیم، که مأمورین زیادی 20-30 نفر در نازیان نفر رو میزنن این میفته کامل هیچی، بعد میرن، یه عده دیگه میاد دوباره میزنن، بعد با موتور از روش رد میشن، بعد این نفر میاد از فاصله نزدیک به شلیک میکنه. این ویدیو پخش شده. نتیجهش چی بود؟ امروز از دیروز شلوغ‌تر شده بود، هم دانشگاه هم شهرها. این در واقع خشونت زیاد مردم رو خشمگین‌تر کرده و در ازشون مصمم‌تر. ممنونم از تو همکارم شاهد علوی اینجا در استودیو با ما. برگردیم به جلسه امروز شورای امنیت. در جلسه غیرعلنی امروز درباره اعتراضات ایران، نازنین بنیادی بازیگر و فعال حقوق بشر هم سخنرانی کرد و گفت که در 43 سال گذشته مشخص شده که اصلاح پذیری حکومت ایران افسانه است. تردیدی نداشته باشید، جمهوری اسلامی یک رژیم توتالیتر و خودکام است که از مرگ و شکنجه علیه شهروندان خودش استفاده میکنه تا نارضایتی رو سرکوب کنه. طبق فروم اقتصادی جهان،
ایران در رده 143 از 146 کشور جهان قرار داره با قوانینی به شدت تبعیض‌آمیز علیه زنان که به نوبه خودش این وضعیت تهدیدی است برای صلح و ثبات جهانی. و حالا این ما رو وارد اولین افسانه میکنه، افسانه دروغی که نه فقط طرفداران رژیم بلکه بسیار از به اصطلاح کارشناسان جهانی ابراز میکنن. اینکه حجاب اجباری یک بحث فرهنگیه که ما نباید در موردش دخالتی کنیم، اما شما نباید که مردم رو سرکوب کنید و مجبور کنید که نرم‌ها و هنجارهای فرهنگی رو به زور بپذیرند، در حالی که ده‌ها هزار نفر به خیابان‌ها ریختن که به این قضیه اعتراض کنند با وجود خطر مرگ به دست مقام‌های ایران. بنابراین خیلی روشنه برای شما که این رو بپذیرید که این بخشی از فرهنگ اونها نیست. سرکوب و تحمیل و نقض حقوق بشر نمیتونه بخشی از هیچ فرهنگی باشه. یک افسانه دیگر اینه که این رژیم اصلاح پذیره. با وجود این 40 و چند سال تاریخ جمهوری اسلامی ثابت کرده که حقیقت چیز دیگری است. رهبر جمهوری اسلامی در تمام این مدت تمام قدرت خودش رو در تمام جنبه‌ها تثبیت کرده، بیشتر و بیشتر تثبیت کرده و خواستن که به مردم ایران این باور رو بقبولونن که از طریق انتخابات میتونن وضعیت رو تغییر بدن. اما انتخابات در ایران یک تئاتر، یک خیمه شب بازیه. نازنین بنیادی در این حال گفته در ایران اعتراض فقط به حجاب اجباری نیست و حالا زنان و مردان ایرانی در اعتراض به آپارتاید جنسی کنار هم ایستادن. خود خانم بنیادی همین حالا از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک با ماست. خانم بنیادی، نمیدونم در شبکه‌های اجتماعی تونستید واکنش‌ها رو ببینید یا نه، اما بیشتر کسانی که دیدن سخنرانی شما رو اون رو بسیار درخشان و رسا توصیف کردن. تبریک میگم بهتون. فکر می‌کنید چقدر سخنرانی‌های این چنینی و این اجماع بین‌المللی که به نظر میاد الان شکل گرفته میتونه منجر به اقدامات بین‌المللی برای مثلا حذف ایران از کمیسیون زنان بشه؟ درود بر شما، درود بر بینندگان عزیز. من این جلسه رو قبول کردم بیام حرف بزنم توش که توسط آلبانی و امریکا جور شد، به خاطر اینکه صدای مردم رو به این کشورها برسونم و هدفمون فقط اتحاد برای مردم ایران. و داریم میبینیم از این 2 هفته پیش که من توی کاخ سفید بودم که این سخنا، این گرده همایی ها، این میتینگ ها مهمه که ما بتونیم صدای مردم ایران برسونیم به این سیاستمدارا، به این تو این جلسه های مختلف، تا اینکه اونا اون حمایتشون رو نشون بدن. و داریم میبینیم نتیجهش رو، همونطوری که خودتون گفتین، این تقاضایی که خیلی از حتی امروز معاون رئیس جمهور امریکا کامالا هریس ملحق شد به خیلی از آدمای سرشناس بقیه دنیا که بگن ایران نباید، جمهوری اسلامی نباید قسمتی از این کمیسیون زنا باشه در سازمان ملل و همینطور ادامه خواهیم داد تا اینکه صدای مردم ایران برنده بشه. خانم بنیادی، در سخنانتون گفتید که 2 افسانه در مورد ایران وجود داره. یکی این که حجاب اجباری یک موضوع فرهنگی است و دیگر این که جمهوری اسلامی اصلاح پذیره. این افسانه هستش که در 4 دهه گذشته بسیاری خریدارش بودن. فکر می‌کنید سخنرانی‌های این چنینی و جلسات این چنینی چقدر میتونه رویکرد جامعه بین‌المللی رو عوض بکنه نسبت به آنچه که واقعا در ایران داره اتفاق میفته؟ امید من اینه که تصویرها رو وقتی از داخل ایران میبینن، وقتی ویدیوها رو، عکس‌ها رو میبینن که چه جرمایی داخل ایران داره پیش میاد توسط جمهوری اسلامی و بعد من بتونم اون صدای مردم رو به تو همچین جلسه‌هایی بیان کنم، دیگه خودشون بعد قضاوت کنن که جمهوری اسلامی داره درست میگه، قضاوتشون درسته در مورد چرا این جریان داره پیش میاد، توضیحایی که میدن آیا حقیقت داره یا اینکه صدای مردم ایران براشون منطقی تره و واضح‌تر تو این جریان حقیقتش بیشتره. ویدیو و عکس‌ها خودشون نشون میدن که مردم دارن چی میکشن داخل ایران. تنها وظیفه که ما داریم اینه که اونا رو جلوی سیاستمداران و تو این جلسه‌های مختلف بذاریم که اونا ببینن حقیقتو و امیدم اینه که الان داره بیشتر و بیشتر میشه حمایت از مردم ایران و این واقعا یه کار دست جمعیه. من تنها
نیستم، خیلی‌ها دارن صبح تا شب فعالیت میکنن که صدای مردم ایران رو به جهان برسونن و فکر میکنم و امید دارم که داره همه چی عوض میشه. خانم بنیادی، قبل از جلسه شما سعید ایروانی نماینده دائم ایران در سازمان ملل متحد هم یک سخنرانی کوتاه داشت، گفت حق تجمع در ایران در قانون اساسی مورد احترام هست. در خود جلسه‌ای که شما بودید هم نمایندگان چین و روسیه به شکلی غیر مستقیم از ایران حمایت کردن. فکر می‌کنید چقدر صداهای اونها هنوز در جامعه جهانی خریدار داره؟ اکثریت تو این جلسه از مردم ایران حمایت کردم. من میخوام مردم ایران امیدشون از دست ندن. میدونین که این کشورهای دولت‌های سرکوب دست به یکی میکنن و همشون همبستگی دارن. مهم اینه که کشورهای دموکراتیک همون همبستگی رو نسبت به هم نشون بدن و آزادی خواه باشن، با تمام وجودشون حمایت کنن از آزادی مردمی که دارن هر روز برای حق و حقوقشون میجنگن. و ما تنها تقاضامون اینه که اون کشورهایی که وجدان دارن تو این از این نظر پشتکار داشته باشن و دست به دست هم و حمایت کنن از مردم ایران. و من چیزی که دارم میبینم مثلا توضیحی که مثلا تازگی‌ها این بیانی که دولت آلمان داد بعد از اینکه 100,000 نفر ریختن تو خیابون و تظاهرات کردن، حمایت کردن از مردم ایران، دیدین چقدر سخن دولت آلمان نسبت به جمهوری اسلامی عوض شد. و من فکر می‌کنم این تظاهراتی که ما خارج می‌ذاریم، حمایت می‌کنیم از مردم ایران، این جلسه‌هایی که تو شرکت می‌کنیم، همشون تاثیر می‌ذاره. خانم بنیادی، شما تقریباً فکر کنم 1 ماه پیش بود که با معاون رئیس جمهوری آمریکا خانم کامالا هریس دیدار کردید. ایشون امروز توییتی کردن و گفتن که دولت ایالات متحده آمریکا هم تلاش خواهد کرد تا ایران رو از کمیسیون مقام زن اخراج بکنه. در اول مصاحبه بهش اشاره کردم. فکر می‌کنید چقدر میتونن معترضان امیدوار باشن که حضور ایران در این کمیسیون دیگه بیش از این طولانی نخواهد شد؟ امیدوارم که من فکر می‌کنم امیدشون رو باید نگه دارن، برای اینکه من خودم خیلی امید دارم. همونطوری که نخست وزیر نیوزیلند جسیندا آردرن هم حمایت کردن از همین کار، از همین اینی که اخراج کنیم جمهوری اسلامی و از این کمیسیون زنان در سازمان ملل. و من دارن مردم بیشتر و بیشتر حمایت میکنن و امیدتون از دست ندین. تنها چیزی که میتونم بگم اینه که ما باهاتونیم و تا اونجایی که میتونیم داریم تلاشمون از خارج از مملکت میکنیم که صدای شما رو، فقط صدای شما رو به سیاستمدارا و اینجور آدمایی تو این جلسات برسونیم و امیدتون از دست ندین. تا زمانی که شما صداتون رو بلند کنیم، ما پا به پاتون وای میستیم، ازتون حمایت میکنیم. میدونم که روز بسیار پرمشغله‌ای بود و همچنان هم هست. ممنونم که وقتتون رو به ما دادید. نازنین بنیادی، بازیگر و فعال حقوق بشر از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. محسن پارسا، وکیل ساکن کالیفرنیا، شکایتی رو علیه شرکت‌های فناوری متا، اینستاگرام و توییتر در یک دادگاه فدرال ناحیه مرکزی کالیفرنیا طرح کرده بود. در این شکایت از این شرکت‌ها پرسیده در حالی که مردم ایران از دسترسی به اینترنت آزاد و پیام‌رسان‌ها محرومند، چرا مقامات جمهوری اسلامی هنوز در این پلتفرم‌ها فعالانه حضور دارند؟ این وکیل ایرانی در بخشی از شکایتش تاکید میکنه جمهوری اسلامی از پلتفرم‌های رسانه‌های اجتماعی برای سرکوب استفاده میکنه. محسن پارسا، حقوقدان از ایرواین کالیفرنیا با ماست. البته آقای پارسا، دیدم که یکم پیشتر مسئولان دادگاه حوزه دادگاه رو به ناحیه جنوبی کالیفرنیا تغییر دادم، گفتیم مرکز کالیفرنیا. چقدر امیدوارید که واقعا شکایتتون به جایی برسه؟ از ادب دارم خدمت شما و همه مردم خوبمون. ببینید، سنترال دیستریکت کالیفرنیا در واقع دیویژن‌های مختلف داره و اینا از یه دیویژن به یه دیویژن دیگه در واقع کیس رو منتقل کردن. در واقع کیس در سنترال دیستریکت ولی سادرن دیویژن. من می‌خواستم اینو فقط درستش رو اعلام کنم که وقت باعث اشتباه نشه. در مورد سوالی که مطرح کردید، این یه مسئله بسیار مهمیه در داخل امریکا، به دلیل اینکه توییتر، اینستاگرام، متا در واقع اونا مبحثشون اینه که اگر که دولت و به خصوص دادگاه در امور ما بخوان دخالت کنن که چه کسی باید رو پلتفرم‌های ما باشه، چه کسی نباشه، این یه جور تعرض به در واقع اون First Amendment Rights یا آزادی بیانشون هستش. ولی سوالی که من از این
در واقع پلتفرم‌های بزرگ دارن. ما توی عصر تکنولوژی هستیم الان در حال حاضر و دیگه سوشال میدیا متعلق به یه گروه خاصی آدمای محدودی که تلفن‌های به اصطلاح فنسی دارن نیست. تقریبا همه آدمای کره زمین الان توی این فضای مجازی دارن در واقع فعالیت میکنن و یه مسئولیت بزرگتری رو باید مثل دنیای حقیقی ما که داریم توش زندگی میکنیم، یه مسئولیت بزرگتری رو این شرکت ها باید به دوش بکشن که تروریست ها، دیکتاتورها، کسایی که اینترنت و اون free flow of information که در واقع باید در واقع اون آزادی در واقع اطلاعات که گسترش پیدا کنه. مبنای اخلاقی نظرتون رو میفهمم، ولی میخوام بپرسم مبنای حقوقیش چه هست؟ به چه دلیلی شما فکر میکنید که مثلا ببینید 100% ما یه در واقع قانونی هست به نام 47 USC 230. این قانون رو در واقع کنگره پس کرد برای اینکه یه مقداری کمک کنه به شرکت‌های متا، توییتر و اینستاگرام in particular که در واقع کسی نتونه اینا رو سو کنه واسه پول، به خاطر اینکه یه کسی یه کانتنتی رو میاد رو پلتفرما پابلیش میکنه که در هر حال اونا هیچ مسئولیتی نمیخوان به گردن بگیرن. ولی همون قانون در واقع ایمپلای میکنه که دادگاه‌های امریکا حق شنیدن کیس هایی رو دارن که افرادی که در واقع بهشون تعرض شده بیان و اینو مطرح کنن. شاکی این پرونده خود شما هستید، شما چه تعرضی به شخص شما شده؟ دقیقاً سال بسیار خوبی رو انجام دادید. من به عنوان یک نماینده از طرف مردم ایران I have a vested interest، یعنی یه در واقع حقوقی برای من هست که کسایی که فامیلای من تو ایران مورد تعرض این رژیم دارن قرار میگیرن، کسایی که من کل ایران فامیل دارم و اون extended فامیلی من I have a vested interest in the outcome of this lawsuit. ببخشید من انگلیسی میگم فقط به خاطر اینکه الان وقت ندارم. ولی شاکیان خانواده شما که نیستن، شاکیان شخص شما هست. شاکی شخص خود من، هم وکیل این پرونده هم شاکی این پرونده و دلیلی که خودم تنها این کارو کردم به خاطر اینه که خودتون میدونید داریم با یه در واقع رژیم تروریست، دیکتاتور، کسایی که اصلا گفتمان بلد نیستن، فقط با تعرض، با کشتن کاراشون رو میخوام پیش ببرن. من تصمیم گرفتم این کار رو بکنم و میخوام مردم که شما از دادگاه میخواید چه هست؟ در بهترین حالت به نظرتون دادگاه چه حکمی رو میخواد؟ من اصلا میخوام مردم بدونن که من این لاسوت رو برای علیه توییتر، اینستاگرام و متا فایل کردم و اگر کسایی که کارشناسن برن نگاه کنن، من یک پنی از این شرکت ها پول نخواستم. تنها چیزی که خواستم اینجانکشنه. اینجانکشن یک دستور از طرف دادگاه برای اینکه بیان حساب کاربری این کسایی که در واقع دارن فعالیت‌های تروریستی میکنن، فعالیت‌هایی که ترویج خشونت میکنه، اینا نباید حتما به صورت واضح باشه. البته علی خامنه‌ای همین امروز یه توییت زده و تهدید کرده دنیای غربو، برید نگاه کنید. و این کارها و وقتی که مردم همین رژیم 60 70 80 90 میلیون اینترنتشون با یه دکمه قطع میشه در حالی که اینا فعالیت میکنن، داره در واقع آزادی بیان میلیون ها نفر زیر سوال میره و این سوالیه که ما باید از توییتر، اینستاگرام و متا بپرسیم. و من این کار رو با هزینه خودم چون وکیلم و این کار رو بلدم انجام میدم و حرف من به تمام ایرانیای دایاسپورا اینه که شما هم هر کاری که بلدید انجام بدید. من نمیگم از 100% موفق میشم، ولی تا یعنی اگر اشتباه نکنم آقای پارسا بیشتر یک کنش سیاسی این اقدامی که کردید تا امیدوار باشید به نتیجه قانونیش. من حرف شما خیلی حرف قشنگه، کنش سیاسی هست، ولی قطعاً این کیسی هستش که there is legs to stand on، یعنی از نظر استندینگ که من بتونم این لاسوت رو مطرح کنم و حتی اپیل کنم به 9th سرکت و حتی سوپریم کورت به دلیل اینکه این کیس لیگال پرسیدنت نداره، یعنی کیس‌های مشابه در گذشته وجود نداره، چون اصل تکنولوژی و این اتفاقات بعد از دونالد ترامپ و در واقع اتفاقاتی که برای ایشون افتاد بیشتر مطرح شده. ایشوی هستش که 47 USC 230 کیسایی که مرتبط به این باشه، یقینا دادگاه has a vested interest to hear these cases. That's my opinion. ممکنه اشتباه باشه ولی یقینا من اعتقاد دارم به کاری که انجام بدم و میریم برای موفقیت. ممنونم از شما. محسن پارسا، حقوقدان از ایرواین کالیفرنیا.
علی خامنه ای خیزش اعتراضی ایران رو جنگ ترکیبی خونده. او حضور نوجوانان رو در اعتراضات هیجانی، احساسی و بی‌دقتی در مسائل دونسته و گفته با اونها بحثی نداره، اما مهم صحنه‌گردانان اصلی هستند که با نقشه و برنامه به گفته او وارد شدن. خامنه ای در تازه‌ترین سخنرانیش گفته حمایت سیاستمداران آمریکایی از مردم ایران کمال ریاکاری و بیشرمیه. اردوان روزبه روزنامه‌نگار اینجا در استودیو به ما پیوسته. اگر بخوای چکیده مهمترین بخش حرف او رو امروز بگی چه بود؟ خب من سعی کردم دوباره اول بخونم برای اینکه متاسفم که مجبور بودید. برای اینکه اتفاقا این احساس کردم در واقع صحبت‌های علی خامنه ای امروز رو میتونیم به دو قسمت تقسیم کنیم. بخش اول من اصطلاحاً بهش میگم نوار خالی پر کردن، یعنی تأکید به چیزهایی که در طول 40 سال گذشته به دفعات از دوره خمینی تا علی خامنه‌ای همیشه تکرار شده. دشمنان خارجی ما، آمریکا، صهیونیسم، برنامه‌ریزی برای حذف اسلام، دست گذاشتن روی مسائل. خب من اسمی رو میذارم نوار خالی چون اصلا حرف تازه‌ای نیستش واقعا. اما در بخش دوم علی خامنه‌ای به 2-3 مورد اساسی اشاره کرده که من قابل تحلیل میدونم. بخش اول این که میگه اساساً جوانان توی خیابونا هدفش نیست. این یه معنی داره. معناش این هستش که این حجم انقدر زیاده که ورود به هر نوع درگیری با اونها و ورود به هر چالشی با اونها قطعاً پیامدهای سنگینی خواهد داشت. لذا اون آمده سیاست به خرج داده و گفته منظور من اصلا شما نیستید، در حالی که به نظر میسه کلیه صحبت‌ها منظور اون هستش. این بیانیه و این صحبت که در جمع دانش آموزانی مطرح شده که در آستانه 13 آبان هستش، در واقع بعد از جزئیات دیگر که میتونیم به این قسمت بپردازیم، مسئله مقایسه است با مسئله 88 و اون میگه که آره دوره سال 88 هم آمریکایی‌ها صهیونیست‌ها این کار کردن، به نتیجه نرسید، اونا حمایتاشون درست نبوده. در واقع به نوعی من فکر میکنم آنچه که در کنه صحبت‌های علی خامنه‌ای است اینه که اون نگاه تحکیمی دیگه وجود نداره. یعنی من اینو احساس می‌کنم که نگاه تولیگری که در گذشته داشته نیست. نگاه به نوعی در رفتن از زیر بعضی از سوالات بزرگی هستش که امروز در جامعه بین‌المللی داره مطرح میشه. از جمله که مسائل داخلی ما به شما مربوط نیست، از جمله مسئله این که اونا خودشون در یک انحطاطن، حق ندارن در کار داخلی ما دخالت بکنن، از جمله این که به هر حال مسائلی مثلا اطلاعیه مشترک سپاه و وزارت اطلاعات و اطلاعات سپاه رو تاکید میکنه بهش، در حالی که ما میدونیم این اطلاعیه دقیقاً یه اطلاعیه کاملا ابتره، به خاطر اینکه نه شواهدی درش وجود داره نه توضیحی وجود داره. باز هم مثلا میشه تاکید کرد این کار آمریکایی‌ها، کار صهیونیسته و البته متهم کردن دو خبرنگار که وظیفه فیشون انجام دادن مثل همیشه به عنوان عناصر خارجی. در مجموع من تعبیری که از این مسئله دارم، اون نقشه‌ای که طرح میکنه آیت الله خامنه‌ای به نوعی داره برای طرفدارانش حرف میزنه. دو چیز رو میخواد بگه. حرف اول این هستش که داره تلاش میکنه به اینکه بگه که ما در اقتداریم، نگران نباشید، و نکته دومی که میخواد سعی بکنه جلوی حمله جوانها رو به خودش بگیره، و نکته سوم داره سعی میکنه به نظر من وقت بخره. و این سه تا خیلی مهمه تو این بیانیه. یک چیز رو در نظر داشته باشید، اگر فرض رو بر این بذاریم که با مقایسه کنیم با حتی صحبت‌های قبلی خامنه‌ای، یادتون میاد خامنه‌ای یک اشاره خیلی محکم و خیلی خشنی کرد که خدای 1401 خدای 1360. این بیانیه حکم تیر بود برای کسانی که می‌خواستن به مردم حمله کنن. و امروز ادبیاتش این نیست. ادبیات امروز ادبیات توجیهه. یعنی داره سعی میکنه توضیح بده که آره ما کاری نمیخواستیم بکنیم، جوونا که ما باید مسئله‌مون رو باشون حل بکنیم، این دشمنانن که دارن بین ما فتنه ایجاد میکنن. به تعبیر من شاید من اینجوری فکر میکنم بعد از خوندن دوباره این سخنرانی، به نظر میرسه که مردم ایران و رهبران جمهوری اسلامی، اما از خودش رئیس جمهور و دیگران، در دو اکولوژی کاملا متفاوت دارن زندگی میکنن. یعنی مردم دارن در خیابان کشته میشن، تیراندازی میبینن، حمله میبینن، تجاوز میبینن، قتل میبینن، درگیری میبینن. اما رهبر جمهوری اسلامی دقیقاً نقطه مقابلش رو داره میره. حضور پررنگ مردم در صحنه انقلاب ما داریم میبینیم که حضور پررنگ هم وجود نداره. همراهی مردم با نظام و باز ما میبینیم همراهی مردم با نظام وجود نداره. به تعبیر من این یک کاملاً تریک، یک کلک هستش که نظام داره میزنه به خاطر اینکه نشون بده اگرچه در لایه‌هایی کاملاً با مردم در حال درگیری است، میخواد لایه رویین رو کاملاً تمیز و سفید نگه داره و نشون بده که هیچ مسئله‌ای نیست و ما حساسیتی به اتفاقاتی که در ایران داره میفته نداریم، به اون چیزی که توی خیابون داریم میبینیم. گفتی برداشتت اینه که داره با چنین ادبیاتی وقت میخره.
خب میدونم که رفتن در ذهن او کار آسانی نیست، ولی این وقت خریدن مرحله بعدیش به نظر او احتمالاً چه میتونه باشه؟ ببینید چند نکته وجود داره. ما چند اتفاق رو داریم در خیابان میبینیم. ما در حدود 6 هفته رو داریم میگذرونیم. اتفاقایی که میبینیم دو مسئله متفاوت پیش از این. خامنه‌ای در تلاش قبلی به نظر من سعی کرد که نشون بده که نیروهایی که آتش به اختیار بودن میتونن هر جور بخوان عمل کنن. و ما وقتی تاکید میکنه که میگه خدا 1401 خدا 1360 یعنی که شما عمل کنید به هر نحوی که میتونید تا اون سرکوب 1360 به وجود بیاد. من تصور میکنم به نوعی شاید علی خامنه‌ای در تلاش جمع کردن توانایی‌ها و پتانسیلشه در داخل. باور دارم با توجه به صحبت‌های مثل فرض کنید که سردار بختیار، صحبت‌های بعضی از سرداران سپاه و همچنین بازماندگان جنگ و جانبازان، یک شکاف اساسی الان در بدنه نظام وجود داره، در سپاه وجود داره، در اطلاعات وجود داره. افرادی که خودشون متحد به جمهوری اسلامی نمیدونن، متحد به ایران میدونن و گروهی که باید متحد به جمهوری اسلامی بمونن. ما خبرهایی رو داریم که نیروهای هشت شبی احتمالاً منتقل به مشهد شدن و این نکته خیلی مهمیه. اگر این خبر صحت داشته باشه نشان از این داره که اون شکاف خیلی جدیه، به دلیل اینکه مشهد ام القرایی هستش که جمهوری اسلامی روش سرمایه‌گذاری کرده و اگر نتونه نیروهای امنیتیش مسئله مشهد حل کنه یعنی اینکه این شکاف خیلی بزرگ وجود داره. وقت میخره یا بتونه این ائتلاف رو دوباره ایجاد کنه یا اینکه بتونه اون شکاف رو پر کنه. ممنونم از تو اردوان روز به اینجا در استودیو. بر اساس نتایج انتخابات پارلمانی اسرائیل، بنیامین نتانیاهو در آستانه بازگشت به نخست وزیری انتظار میره ائتلاف چهارگانه احزاب متحد با نتانیاهو بتونه 62 کرسی از 120 کرسی در کنست رو به دست بیاره. بنیامین نتانیاهو 1 سال و 4 ماه پیش از نخست وزیری برکنار شد و از اون زمان رهبر جناح اپوزیسیون بود. 65 کرسی به دست آمده برای جناح راست در شرایطی که بنابر ارزیابی‌ها دستیابی به اکثریت برای این جناح بسیار دشوار به نظر نمی‌رسید. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه، از اگر اشتباه نکنم اورشلیم به ما پیوسته. آقای امیر، آقای نتانیاهو مثل ققنوس میمونه، دوباره میره و برمیگرده. بله دقیقاً، من از لس آنجلس با شما صحبت میکنم ولی انتخابات رو به دقت دنبال کردم. تا این لحظه رأیگیری ارزیابی شده که آقای نتانیاهو یعنی جناح آقای نتانیاهو بین 62 تا 65 کرسی رو برده. هنوز انتخابات، هنوز آراء سربازان و برخی از شهروندان شمرده نشده ولی تصور نمیره که در نتایج انتخابات تغییر محسوسی رو ایجاد بکنه. بین 62 تا 65 حتمی هست. آنچه که بسیار باعث شگفتی است قدرت گرفتن یک گروه تازه به رهبری آقای سموتریچ که ایشون یکی از تندروترین افراد جناح راست هست و بنابراین میشه اگر آقای نتانیاهو کابینه رو تشکیل بده که به احتمال بسیار تشکیل خواهد داد، بیشترین قدرت رو جناح راست خواهد داشت. یعنی دولت فردای آقای نتانیاهو از دولت پریروز ایشون بسیار راستگراتر خواهد بود. ممنونم از شما. بحث جالبی است، متاسفانه فرصت ما کم است. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از لس آنجلس، و ما باید میدونستم که اورشلیم در این ساعت شب تاریک باید باشه، بنابراین در آمریکا هستن. ممنونم از شما و ممنونم از بیننده‌هایی که ما رو در این برنامه 24 همراهی کردن. به خاطر شرایط خاص ایران میدونید که برنامه ما یک بار دیگر چند دقیقه دیگه دوباره شروع خواهد شد. تا اون هنگام بدرود.